با سلام خدمت شما دوستان عزیز، به قسمت دیگه ای از آموزش نرم افزار ورد خوش اومدید. در این جلسه دوستان قصد دارم بهتون تیبلز و تنظیمات اون رو آموزش بدم. با ما همراه باشید. اما قبلش دوستان یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم یادتون نره. و در اینجا شما دوستان کویک تیبلز ها دارید. تیبل ها یا هم جدول های آماده که میتونید روش کلیک کنید و ازش استفاده کنید. من دوستان میام الان یک تیبلی رو ایجاد میکنم در اینجا به این شکل و در این قسمت دوستان در قسمت دیزاین ما تنظیمات این رو داریم. در این قسمت استایل هاش هست دوستان. هر استایلی رو که شما دوست دارید میتونید اینجا ایجاد کنید. ببینید در اینجا اگه شما میخواید این هیدرش رو نداشته باشید، این هیدر بالا رو دوستان میتونید پاک کنید و این تیک رو بردارید و اون قسمت پاک میشه. در اینجا دوستان فرست کالم هست. فرست کالم حالا کلم اول یا همون ستون اول. ببینید ما اینجا ستون اول داریم دیگه دوستان، درسته؟ اگه من این تیک رو بردارم میبینید که الان اون ستون دیگه در اینجا شامل نیست. یا شما میتونید اگه بخواید مثل همین فرست کالم در لاست کالم یعنی قسمت پایین هم همینجوری یک کالم یا یک ستون مجزا رو ایجاد کنید دوستان، میتونید این تیک رو بذارید. و اگه میخواید این رایان سطر آخرتون رو هم به این شکلی از سطر اول در بیارید دوستان، میتونید بر روی این قسمت کلیک کنید و اون رو هم به این شکل در بیارید. و در اینجا میام اینطور که مشاهده میکنید اکثر اونها به همین شکل در میان. من برمیگردم دوستان و این سیاه رو انتخاب میکنم. در اینجا دوستان بندل را داریم. بندل را اینه که مثلا هر سطر رو یک درمیان و رنگشون رو شبیه به هم کن. مثلا این رنگ یه جور باشه، بعد سطر بعدی یه رنگ دیگه باشه و سطر بعدی تاش دوباره مثل سطر قبلی بشه. و اگه این تیک رو من بردارم میبینید همه اون سطرها شبیه به هم میشن دوستان. الان اگه من بیام این رو دوستان پاک کنم و یک تیبل یا یک جدول بزرگتری رو ایجاد کنم واسه شما دوستان تا شما بهتر متوجه بشید. برای مثال من میام در قسمت استایل ها این استایل رو انتخاب میکنم دوستان.
خطش رو شما ببینید ضخامتش بیشتر شد. یا این رو مثلا دوستان روش که کلیک کنم ببینید به این شکل در میاد. در اینجا میتونید ضخامتش رو زیادتر کنید. رنگش رو میتونید از اینجا انتخاب کنید. بعد کلیک بر این میبینید یک سل پاک میشه، به این سمت میاد و این قسمت الان خالی شده دوستان. شما در این قسمت اینسرت دارید، اینسرت یکی جدید ایجاد کنه، ببینید اینسرت ابوو بود این دوستان، اینسرت بیلو به سمت پایین، ببینید به سمت پایین ایجاد میکنه. اینسرت لفت دوستان به سمت عرضم بزرگتون که چپ دوستان، ببینید، و اینسرت رایت به سمت راست. مرج سل داریم، یعنی چند تا سل رو شما میتونید با هم یکی کنید دوستان. من این سل ها رو انتخاب کنم از اینجا دوستان. الان این 4 تا سل داریم دیگه، درسته؟ این اگه من مرج کنم ببین الان یکی شدن، اون خطوطی که بینشون بود از بین رفت. و یا اگه بگم اسپلیت دوستان، نمبر آف کالمز اینجوری بکنم، ببینید خود اون سل حالا به چند قسمت تقسیم میشه. تعدادش رو شما دوستان میتونید از اینجا خودتون